میخوای یاد بگیری که چه زمانی و از چه نوع شاخه انگوری گلمه بزنی که 100% بگیره؟ صبر کن، نری آخر همین الان میشنی ها، این گلمه زنی نیست، این اتلاف وقته. سلام به همه باغبون ها و عاشقای تاکستان. امروز توی این ویدیو قدم به قدم به توضیح میدم که بهترین زمان برای گلمه زنی انگور کی هستش، بهترین نوع گلمه چطور هستش و یه نکته طلایی که خیلی ها میدونن ولی نمیگن. اول از همه بریم سراغ گلمه خشک خشبی یا همون گلمه زمستان. نکته‌ای که باید در نظر داشته باشید قسمت انتهایی رو به صورت صاف و قسمت بالایی رو اگه به صورت گلمه ماموروف میخواین تهیه کنید در 4 بند در اندازه 40 سانت 1 2 3 4 و در اندازه 40 سانت و قسمتی بالاتر از زبانه انتهایی برش رو به صورت اوریب انجام میدیم. پس پایین گلمه رو به صورت مربع و بالا رو به صورت اوریب کات میزنیم تا بالا و پایین گلمه کاتی نشه، چون ریشه زایی از قسمت پایین اتفاق میفته نه از آسمون. در نظر داشته باشید که تقریبا 3 سانت پایین تر از چشمه یا جوانه پایینی این کات رو انجام بدین، چون بیشتر ریشه زایی در قسمت های بند در گلمه های انگور اتفاق میفته. و بعد از اینکه برش رو انجام دادید به صورت اوریب 3 یا 4 تا شیار در قسمت پایینی جایی که قرار ریشه زایی اتفاق بیفته ایجاد میکنیم، چون برای اینکه هم ریشه زایی رو در اطراف بند داشته باشیم و هم در این قسمت ها به صورت 4 طرف و 4 سمت یا 3 سمت ریشه زایی و هم در قسمتی که برش رو انجام دادیم ریشه زایی اتفاق بیفته، این عمل رو انجام میدیم. این عمل گلمه گیری به این روش تقریبا 100% جوابدهی داره، 100%، به شرط اینکه شرط اول قسمت پایین و بالای گلمه رو با هم اشتباه نگیریم، قسمت پایین و بالای گلمه رو با هم اشتباه نگیریم و درست در خاچ قرار بدیم. و به شرط دوم که در ادامه خدمتتون توضیح میدم. حالا یه نکته طلایی که خیلی‌ها نمیدونن و خیلی‌ها میدونن و نمیگن این هستش، وقتی که میان گلمه گیری رو در اواخر زمستان انجام میدید یه شانس طلاییش اینجا دارید، در طول فصل یخبندان و زمستان شاخه‌های بیمار و ضعیف در طول فصل یخبندان از بین میرن، یعنی طبیعت نوعی غربالگری طبیعی انجام میده و شما در بعد از یخبندان میتونید شاخه‌های سالم و قوی رو خیلی راحت‌تر انتخاب کنید بدون اینکه بدونی یه انتخاب طبیعی و خالص انجام دادی. بهترین زمان برای گلمه‌گیری خشبی یا گلمه‌گیری زمستون اواخر زمستون هستش، چون به دو شرط، چون گیاه در این دوران اواخر زمستان در اوج خواب خودش هستش، شیره در پایین ترین سطح خودش قرار داره. وقتی که شیره درخت از سطح مورد نیاز بیشتر باشه، اول از همه وقتی که این گلمه رو داخل آب یا بستر مرطوب قرار میدیم شروع به جوانه زنی میکنه به جای اینکه ریشه زایی رو داشته باشه. این یک. و وقتی که شیره درخت در اوج خودش هستش، از قسمت های بالایی که برش رو انجام دادیم شیره بیرون میزنه و باعث پوسیدگی قسمت اعظمی از گلمه میشه و شانس این که گلمه بگیره پایین میاد و درصد گیرایش خیلی پایین هستش. و حتما هم سعی کنید گلمه هایی که تهیه میکنید اول از همه اندازه مناسبش همونطوری گفتم در اندازه 30 الی 40 سانت هستش، در 3 الی 4 بند، آری از هر گونه بیماری قارچی و بیماری باشه و سالم باشه و در طول فصل رشد یخ نزده باشه. تا بعد از این چیز گلمه ها رو تهیه کردید میتونید با پارافین آیگ بندی کنید تا مانع از دست دادن رطوبت گلمه ها بشه، یا میتونید گلمه ها رو در داخل ماسه نمدار یا خاکره قرار بدید که خاکره بهتر از ماسه هستش و جوابدهی خوبی داره. و بعد از اینکه داخل خاکره ریشه زایی اتفاق افتاد و دیدید چه گلمه هایی که ریشه زا شدن رو میتونید به محل کاشت گلمه خزانه انتقال بدید تا تلفات خیلی کمتری نسبت به روش های دیگه داشته باشید. خب حالا بریم سراغ گلمه های سبز، گلمه زنی سبز. شاخه‌ای که باید انتخاب کنی شاخه‌های نیمه رسیده هستن، نه زیاد چوبی باشن و نه زیاد تر باشن. معمولا شاخه‌هایی که تا انتهای قسمت پایینی اونها شمی رسیده و قسمت های بالایی سبز هستن. در این نوع گلمه زنی نیازی به برگ ها ندارید، برگ ها رو برمی داریم
چون جوانه زنی از این قسمت ها قرار اتفاق بیفته و همونجوری که در قسمت مورد گلمه های خشبی سید میشد قسمت پایینی رو به صورت اوریب و قسمت بالایی رو به صورت پایینی رو به صورت معرب و قسمت بالایی رو به صورت اوریب کات میزنیم. فقط حواستون باشه این گلمه ها ریشه دار کردنشون خیلی سخت هستش و به محیط گلخونی نیاز دارن، مثل بطسی یا نوزاد هستن، نیاز به تأمین سایه، رطوبت ملایم و مهمتر از همه هورمون های ریشه‌زا نیاز دارید که بتونید این گلمه ها رو ریشه دار کنید. تقریبا ریشه دار کردن این گلمه ها نسبت به گلمه های خشبی خیلی سخت‌تر هستش. زمان مناسب برای این نوع گلمه جیری تقریبا اوایل تا اواخر تابستان هستش. تیر تا مرداد بهترین زمان برای تهیه گلمه های سبز هستش و دمای مناسب برای ریشه دار کردن این گلمه ها بین 25 درجه سانتیگراد هستش و میتونید داخل آب این گلمه ها رو به همراه با هورمون های ریشه دار کنید که من در ادامه یک ویدیو برای ریشه دار کردن گلمه های سبز تهیه میکنم و در کانال خدمت شما دوستان عزیز قرار میدم. و در قسمت پایینی چند شیار مثل گلمه خشبی ایجاد میکنیم تا ریشه زایی به خوبی از این نکات رو داشته باشیم و بعد منتظر میمونیم تا گلمه ما ریشه دار بشه و آماده انتقال به خاک بشه. خب دوستان عزیز، ممنون که تا این جای ویدیو با من همراه بودید. اگه احساس کردید که براتون مفید بود و خوشتون اومد از این ویدیو و مطلب، لطفاً با یک لایک از ما حمایت کنید و کمک کنید که این ویدیو متفاوت دست افراد و علاقه‌مندان بیشتری هم برسه. و اگر هم نمیخواید ویدیوها و مطالب بعدی رو از دست بدید، لطفاً دکمه سابسکرایب پایین صفحه رو بزنید. و اگر هم مطلب و پیشنهاد و نظر شخصی داشتید، لطفاً در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.